رئال مادرید 3 پاریس سن ژرمن 1. شمشیر رسالت برنده تر بود. دیبالا در آستانه جدایی از یوونتوس قرار گرفت. پوچتینو شرم‌آور است. گل اول رئال خطای واضح بود. 40 بار صحنه را دیدم. خاموشی مسی برابر رئال، این سایه لئو هم نبود. سایه مخوف بنزما بر سر گلرهای اروپا. کفش های جدید هالند، چراغ سبز بر آل مادرید. اطمینان رئال از جذب امباپه به این دلیل. منچستر سیتی 0 اسپورتینگ لیسبون 0. آسانتر از این نمیشد. در دیداری که اسپورتینگ برای گل نخوردن به زمین آمده بود و پپ گواردیولا به هر بازیکنی که فرصت بازی پیدا نمیکرد بازی داد، یک تساوی 0-0 حکم صعود سیتیزن ها به مرحله 1/4 نهایی را امضا کرد. منچستر سیتی با پشتوانه پیروزی 5-0 در بازی رفت در اتحاد میزبان اسپورتینگ لیسبون بود. پادشاه لیگ قهرمانان اروپا تسلیم نشد تا سندروم PSG بار دیگر نمایان شود. شاگردان کارلو آنچلوتی به مرحله 1/4 نهایی لیگ قهرمانان اروپا رسیدند. در مسابقه جذاب و تماشاگر پسند که تا یک ساعت تنها کیلیان امباپه در آن خودنمایی میکرد، کریم بنزما مرد میدان بزرگ با هتریک خود پایه‌گذاری بازگشت شیرین برای سفیدپوشان مادریدی شد. تا نماینده اسپانیا با برتری 3-2 در مجموع در دور رفت و برگشت و پیشروی در مسابقات اروپا ادامه بدهد. ماوریسیو پوچتینو سرمربی PSG شکست تیمش برابر رئال را به اشتباه داوری مربوط دانست. PSG بازی رفت 1/8 نهایی لیگ قهرمانان را از رئال با 1 گل برده بودیم. شب در بازی برگشت 3-1 شکست خورد و از لیگ قهرمانان کنار رفت. این یک ناکامی بزرگ برای تیمی است که با داشتن لیونل مسی، نیمار و امباپه از می خود را برای قهرمانی جذب کرده بود. ولی ستاره بازی امشب کسی جز کریم بنزما نبود که به تنهایی 3 گل زد. گل اول کریم بنزما روی پرس شدید او حاصل شد. کریم برای دوناروما گلر PSG مزاحمت ایجاد کرد و روی اشتباه او به گل رسید. پوچتینو سرمربی PSG معتقد است این گل باید مردود اعلام می شد. این یک شکست غیر منصفانه بود و گل اول رئال باید مردود اعلام می شد. کریم بنزما به وضوح روی دوناروما خطا کرد و شرایط روحی ما پس از آن گل ویران شد. اما اشتباه داور ضربه روحی بزرگی بود و در سال 2022 چنین اشتباه شرم‌آور هست. دوناروما هیچ اشتباهی نکرد، بلکه روی او خطا شد. 30 بار از همه زوایا صحنه را دیدم و مطمئنم که اشتباهی از سوی دوناروما سر نزد. لیونل مسی برای 12مین بازی متوالی موفق به گلزنی برابر رئال مادرید نشد. بازی رفت دو تیم در پاریس با 1 گل به سود پاریسی ها تمام شده بود و در نیمه نخست بازی برگشت نیز امباپه PSG را برنده بر رختکن فرستاد، ولی رئال در نیمه دوم طوفان به پا کرد و با هتریک کریم بنزما بازی را به سود خود به پایان رساند. در این بازی لیونل مسی باز هم شب آرام را پشت سر گذاشت و همچون بازی رفت موفق به گلزنی برابر رئال نشد. مسی در بازی رفت هم 1 پنالتی را از دست داده بود. فوق ستاره آرژانتینی که از سال 2018 در هیچ دیداری برای رئال گل نزده بود امشب هم ناکام ماند. 12 بازی و 785 دقیقه بدون هیچ گل برابر رئال مادرید. مسی در 9 بازی اخیر نه تنها برای رئال گل نزده که پاس گل هم نداده است. او امشب برای دومین سال متوالی در 1/8 نهایی لیگ قهرمانان حذف شد. سال قبل با بارسا برابر PSG شکست خورد و امسال هم پشت سر رئال ماند. در دوران فوتبالی مسی ناکامی سابقه نداشت. دیبالا در آستانه جدایی از یوونتوس قرار گرفت. جلسه سرنوشت ساز منتفی شد. قرار ملاقات مدیران یوونتوس و مدیر برنامه دیبالا که امروز قرار بود برگزار شود به تعویق افتاده است. هر هفته احتمال جدای پاولو دیبالا بازیکن آرژانتینی و خلاق یوونتوس بیشتر می شود. قرارداد او در پایان فصل با این باشگاه به اتمام برسد و در روزهای اخیر اخبار حاکی از آن بود که طرفین پنجشنبه در جلسه برای مذاکره در رابطه با تمدید این بازیکن در تورین با هم دیدار می کنند. اما اسکای اسپورت ایتالیا در گزارش مده شد این جلسه فعلا به تعویق افتاده و امروز برگزار نخواهد شد. اطرافیان دیبالا از جمله خورخه آنتون مدیر برنامه این بازیکن برای حضور در این جلسه اخیر راهی تورین شده بودند، اما برنامه تغییر کرده و هنوز مشخص نیست که چرا این جلسه برگزار نمی شود. ظاهرا مداران یوونتوس قصد دارند از مزد کمتری نسبت به حقوقی که چند ماه پیش توافق شده بود به دیبالا پیشنهاد کنند. این ستاره آرژانتینی پذیرفته بود که قرارداد با مبلغ 10 میلیون یورو در سال با پاداش امضا کند، اما بیانکونری پشیمان شده و پیشنهاد خود را پس گرفته است.
پیشنهاد اولیه یوونتوس 8 میلیون یورو دستمزد ثابت به اضافه 2 میلیون پاداش بود، اما پیشنهاد جدید 7 میلیون یورو به علاوه 3 میلیون پاداش است. تیم های چون بارسلونا، اینتر و تاتنهام به دنبال جذب دیبالا هستند و در صورت عدم توافق برای امضای قرارداد جدید با بیانکروری به سرعت برای خرید این بازیکن اقدام خواهند کرد. تنها چند ماه تا پایان قرارداد دیبالا باقی مانده و یوونتوس فرصت چندانی برای حفظ این بازیکن نخواهد داشت. ستاره فرانسوی رئال یک بار دیگر با هوشیاری از اشتباه دروازه‌بان حریف یک گل ساخت. پیروزی امشب رئال مادرید مقابل پاریس سن ژرمن یک ستاره داشت. او کسی نبود جز کریم بنزما که موفق شد در عرض 17 دقیقه هتریک کرده و تیمش را از قامت یک بازنده در هر دو بازی رفت و برگشت و برنده بازی برگشت و تیم صعود کننده تبدیل کند. همه چیز به سود پاریس در جریان بود و این تیم تا دقیقه 60 موفق به بسته نگه داشتن دروازه خود مقابل حملات رئال مادرید شده بود. دوناروما بعد از مجموع 150 دقیقه مقاومت تا دو بازی رفت و برگشت، بالاخره در دقیقه 63 دروازه خود را باز شده دید و این گل را روی اشتباه خودش که با تیزهوشی کریم بنزما ترکیب شد دریافت کرد. کریم بنزما پس از اینکه دوناروما در دهانه دروازه صاحب توپ شد و را تحت فشار قرار داد تا گلر پاریسی به جای همتیمیش توپ را به بازیکن حریف پاس بدهد. جونیور توپ دریافتی را با یک پاس سریع به کریم بنزما رساند تا این مهاجم فرانسوی حرکتی را که خودش شروع کرده بود با یک بغل پای زمینی به گل ختم کند. این سرآغاز کامبک رویایی رئال و بنزما در بازی امشب بود. بنزما تا سالهای اخیر چندین بار با تیزهوشی خود از اشتباهات ساده دروازه‌بان‌ها گل‌های حساسی ساخته است. او در فینال لیگ قهرمانان اروپا سال 2018 یک از این گل‌هایش را به ثمر رساند. اطمینان رئال از جذب امباپه به این دلیل: یک پیش قرارداد محکم و قانونی. اطمینان رئال مادرید نسبت به جذب کیلیان امباپه بدون دلیل نیست و ستاره فرانسوی را باید از حالا بازیکن رئال دانست. امباپه را باید اولین خرید قطعی تابستانی رئال دانست، مگر اینکه در هفته های پیش رو او به شکل غیر منتظره تغییر عقیده بدهد. امباپه قراردادش با پی اس جی در پایان فصل تمام خواهد شد و هرگز حاضر به تمدید نشد. او عشق دیرینه به رئال مادرید دارد و حتی چک سفید باشگاه پاریسی را نیز رد کرده و مصمم از فصل بعد برای رئال بازی کند. امباپه تابستان گذشته درخواست رسمی برای جدایی هم داد و گفت که میخواهد به رئال برود، ولی پی اس جی مخالفت کرد. طبق دایموندو دپورتیوو هرچند هنوز هیچ قرارداد رسمی بین رئال و امباپه امضا نشده، ولی پیش قراردادی از تابستان بین دو طرف وجود دارد که در آن همه چیز به شکل روشن و شفاف قید شده است. بندهای در این پیش قرارداد وجود دارد که در صورت کنار کشیدن هر کدام از طرفین باید غرامت سنگین پرداخت شود. قراردادی که طبق قوانین فیفا از جنوری میتوانست رسمیت پیدا کند، ولی برخورد رئال و پی اس جی در یک هشتمی نهایی لیگ قهرمانان همه چیز را معلق نگه داشت. امباپه به خاطر مسائل اخلاقی و حرفه‌ای ترجیح داد پیش قرارداد را رسمی نکند، ولی از امروز به بعد و دیگر مشکلی برای عقد قرارداد با رئال مادرید نخواهد داشت. به همین دلیل است که رئال مادرید هیچ نگرانی از بابت تلاش پی اس جی برای تمدید قرارداد با امباپه ندارد و مطمئن هستند که امباپه روی پیش قرارداد و قولی که داده وفادار خواهد ماند. پاریس سن ژرمن و یک ته ناکامی مطلق در فتح لیگ قهرمانان اروپا. تجربه ثابت کرده برای فتح لیگ قهرمانان اروپا فقط پول کفایت نمی کند. پاریس سن ژرمن با شکست 3-1 امشب در مجموع 3-2 از رئال مادرید شکست خورد و حذف شد. پاریس سن ژرمن برای دهمین فصل پیاپی از تجربه اولین قهرمانی خود در این رقابت تا باز ماند. از زمان ورود ناصر الخلیفی و سرمایه گذاران قطری به پاریس، این تیم با وجود هزینه های زیاد تا 10 فصل حضور در لیگ قهرمانان اروپا همچنان در حسرت قهرمانی در این رقابت ها به سر میبرد. بهترین عمل کرده پاریسی ها در لیگ قهرمانان اروپا به فصل 2019-20 مربوط می شود که در فینال مغلوب بایر مونیخ شدند. 4 دور هست در یک هشتم نهایی، 4 دور هست در یک چهارم نهایی و یک دور هست در نیمه نهایی عمل کرده پاریس سن ژرمن تا یک دهه اخیر در لیگ قهرمانان اروپا است. کفش های جدید هالند، چراغ سبز بر آل مادرید. گزارش از بیلد: ارلینگ هالند تصمیم گرفته با کمپانی آدیداس قرارداد امضا کند و این میتواند باعث نزدیکتر شدن او به رئال مادرید شود. آینده هالند در دورتموند در حاله از ابهام قرار دارد. رئال مادرید، سیتی و بارسا جدیدترین تیم های خواهان این ستاره نروژی هستند، هرچند اطرافیان خود بازیکن معتقدند بارسا شانسی برای انتقال او ندارد و رقابت اصلی بین رئال و سیتی است. نشای بیلد امروز گزارش منتشر کرد که نشان میدهد هالند شاید به رئال نزدیکتر از سیتی باشد. ستاره نروژی در تمرین روز سه‌شنبه دورتموند با مدت 20 دقیقه از کفش‌های آدیداس استفاده کرد. این در حالی است که هالند از جنوری 2022 دیگر با نایکی قرارداد ندارد و برندهای معتبر به دنبال یک قرارداد با او هستند.
چند هفته پیش رسانه‌های آلمانی گزارش منتشر کردند مبنی بر جلسه بین سران آدیداس با هالند که زیدان سفیر جهانی آدیداس نیز در آن حضور داشت. هرچند هنوز هیچ قرارداد رسمی بین دو طرف امضا نشده، ولی به نظر می‌رسد هالند تصمیم خود برای قرارداد با آدیداس را گرفته و این اتفاق می‌تواند چراغ سبز برای آل مادرید تعبیر شود. آدیداس از سال 1998 اسپانسر اصلی آل مادرید است و بدون شک می‌تواند نقش تعیین کننده در انتقال هالند به باشگاه مادریدی ایفا کند. اسپانسر سیتی، پوماس و بارسا از محصولات نایکی استفاده می کند.